سلام استادان بھی قسمت دیگری خوش آمدید. امیدوارم روز زیبایی داشته و باشید. بیت کوین و سهام فناوری سودهای عالی داشتیم. سهام تک چند روز و جهش زدن. تبریک میگوییم. اگر اکتبر با من فروختید و بعد تو جنگ ایران دیب خریدیم سودهای کلانی داشتیم کو عالیه. نه جنگ اگر از من سود بردی برای صلح تلاش کن پیام صلح بده طبیعت و درختار رو حفظ کن دکمه اشتراک رو بزن لایک کن و زنگ رو فعال کن میریم سراغ بیت کوین اتریوم سهام تک و سعی میکنم سولانا رو هم بررسی کنم حالا بریم سراغ تحلیل تکنیکال بیت کوین پیو بیتی و داری میریم تو تکنیکال معامله بیت کوینم $300 سود دارو اتریومم $200 سود دارو ان معامله حدود هم چهارم یعنی 6 روزه و الان 4200 و 2200 داریم. یہ سفارش خرید دے گا رو 73 دارم. فکر کنم این سفارش خرید رو پایین بیارم راستش. این سفارش خرید رو به این ساپورت منتقل میکنم. چون اگر خبری باشه هر اعلامیه یا تشدیدی منتشر بشه قیمت میفته. پس 17500 این کیبورد هوش مصنوعی فوق العاده است. پیشنهاد میکنم امتحانش کنید. آرا ai-type.work پس سفارش های 17 65 ترشن اونتنس رو دارم همو پل های و اتریوم 2200 الان اتریوم کجاست؟ 2 یہ سفارش روی اتریوم 2200 دارم 2.0 سفارش های پل های منو میبینی یکی رو 2000 اضافه میکنم این حمایت اینجاست این ناحیه حمایت میخوام 5 تا اتریوم دیگه اونجا اضافه کنم پس سفارش های پل های روی اتریوم 2200 2900 همو پایین دارم میخوام اینو یکسان کنم پس میشه 2200 2000 پس الان مثلا 2200 اینو 2100 تغییر بده اعداد رند پس 2200 2100 2900 1800 1700 1400 و بیت کوین 7007 پیسٹ وغیرہ دارم و معاملات بیت کوینم داره پامپ میشه که عالی. همچنین سهام تکنولوژی ما دیروز رشد عظیمی داشت. تسلا 70% بالا رفت، اپل تقریبا 3%، گوگل 8%، انویدیا 8%. گوگل الان از وقتی که 30 آوریل 30 مارس خریدیمش بالا رفته. الان بالا رفته. %20 گوگل الان 20% هفتگی بالا رفته. روزانه قوی داریم بالا میریم. اشباع خریده اما بدون اصلاح بالا میریم. دارو میره سمت سقف تاریخی خیلی نزدیکه. از وقتی خریدیم 20% بالا رفته. چند روز پیش 273 خریدمش. پس شده 15 روز. درسته 16 روز و 20% بالا رفته. تبریک میگم. هر کی با من خرید ساعتی دارو بازگشت وی شکل میزنه مقاومت 380 فکر کنم بریم سقف تاریخی تایم فریم بزرگتر شبیه پرچم سعودی هدف این پرچم سعودی میشه این معامله قدیمی مبود وقتی کف تعرفو های آوریل رو خریدیم 144% سود کردیم سقف تاریخی رو فروختیم و شروع کردیم دی سی ای پایین پس تصور کن عالیه ولی الان پاکش میکنم پس شما تاریخ شروع یادتونه ولی بقیه شاید فراموش کنن که خوبه 20% از وقتی چند روز پیش خریدیم 22% اصلاح کرد و برگشت تقریبا کامل سود رو جبران کرد 2% مونده تبریک میگم هر کی با من خرید 20% بالا رفت و این خرید رو طوی ایک سپست کردم گوگل رو اکتبر فروختیم بالاترین قیمتش فکر کنم جانوی بود بعد 31 مارس دوباره گوگل خریدم میبینی 278 خرید گوگل رو خرید و الان از 278 به 330 رسیده 20%. اپل هم همینطور اپل بیشتر خریدیم و از کف قیمت بالا آمده اپل الان بالا آمده از کف 8% رشد کرده و شبیه پرچم سعودی هم هست یہ الگو دارو اینجا شکل میگیره
هوم. مثلث متقارن نزولی اینا معمولا همینطوری پیش میرن. مثلث های نزولی همینطوری عمل میکنن. فشار می سازه. پس برمیگرده به 246 و بعد شکست زودتر و هدف پایگاه میشه. پس هدف این فاصله میشه پایگاه. هدف اینجا میشه. یا اپل زودتر شکست میخوره و میره سقف تاریخی 3 ساعتی یا برمیگرده و بعد شکست. ولی فکر کنم زودتر شکست میخوره و با توجه به وضعیت سهام تکنولوژی اپل واقعا باورن کردنی. نسبت پی ای اپل اصول بنیادی کے طوی کلاس سهام یاد میدم عالی. نسبت پی ای بنیادی 32 خیلی نزدیک به نسبت طلائی 20. وارن بافت میگه سهمه و سال گذشته 460 درصد از 416 میلیارد درآمد 416 میلیارد درآمد 112 میلیارد سود 26 درصد حاشیه سود. سال قبلش 319 میلیارد 33 میلیارد سود یعنی سالی 100 میلیارد دلار درمیارن. سهمه گذشته 143 میلیارد و 42 میلیارد سود. اگر اون سهمه رو حساب کنی درآمدشون داره بالا میری. اگر اون رو در 4 سهمه ضرب کنی میشه 4 ضرب در 133 میشه 520 میلیارد دلار. اگر 30 درصد حاشیه سود روی 520 میلیارد حساب کنی میشه تقریبا 170 میلیارد سود. پس اگر سالانو حساب کنی چند صد میلیارد افزایش پیدا میکنن از 416 میلیارد به حدود 500 میلیارد و سودشون از 112 میلیارد به 180 میلیارد میرسه. شرکت با رشد شگفتانگیز در اپل و این را در استوکستیک هفتگی ببینید. یادتان باشد اندیکاتور اصلی استوکستیک هفتگی خیلی قوی بالا میرود. گوگل از وقتی خریدیم 20% رشد کرده و تسلا هم از وقتی خریدیم. از نظر بنیادی باورن کردنی است که تسلا رو خریدم. بیاید توی ایکس چک کنیم. من تسلا رو چند وقت پیش خریدم. ببینم میتونم تسلا رو سرچ کنم. من تسلا خریدم. معاملات فعال شده رو تست کردم و گوگل رو هم اضافه کردم. تسلا خرید سهام بیشتر اپل این موقعی بود که چند وقت پیش سهام اپل بیشتری خریدم. موفق شدم اپل رو با 273 بگیرم. پس روی آن خریدها سود داریم و دلیلم رو توضیح دادم. اول آوریل سهام بیشتری از اپل خریدم. پس چند روز پیش قبل از این رالی عظیم که عالیه و میتونید بخونید چرا خریدم. و تسلا رو هم خریدم. تسلا رو بعد از بازار خریدم. بعد از اینکو 26% افت کرد من تسلا رو 21 ماه سوم خریدم. پس تسلا رو 21 ماه سوم خریدم ولان 21 ماه سومه من تسلا خریدم. پس تقریبا همون قیمت اینجا 21 ماه سوم اینجا. قبل از بازار حدود 30 دلار یا 10% بلست 21 نه 21 سوم. پس صبح در بازار پس از ساعات کاری فروشگاه فناوری آمریکا بود. پس انجاییم و از زمان خرید تسلا 4% رشد داشتیم. در نمودار هفتگی میبینید خیلی ارسلد شده و داره بالا میره. شبیه پرچم سعودی هم هست. به نظر میاد تسلا قراره یه رشد بزرگ داشته باشه. اگه پایا این پرچم رو اندازه بگیریم نسبت پی تسلا خیلی بلاست ولی انتظارات زیادی درباره ادغام اسپی سایکس روبوتاکسی ها ماشین های خودران و قیمت نفت هست. اگه فاصله رو اندازه بگیریم هدف قیمت این پامپ احتمالی تسلا حدود 363 دلار میشه ولی ممکنه من هنوز خریدارای بیشتری داریم تو 302 264 دلار سفارش های پل های و خریدارای 376 دلاری فعال شدن که عالی و بیت کوین سراسر تفاضل تو نمودار هفتگی خیلی ارسلد شده و داره برمیگرده. اون موقع دوست دارم بخرم. ما اکتبر فروختیمش وقتی اینجا اورباد بود و بعد حدود 120 و وقتی اینجا ارسلد بود خریدیمش. پس بیاییدی ببینیم در هفتگی چطور پیش میرود. در روزانه بیش از حد خرید شده اما هدف حدود 22,000 است که حالیه. این بهروز ارسانی های من در بازار معاملات بیت کوین من پامپ میشه. سهام تکنولوژی من سودهای عظیم داره. اگر اون خریدهای تک را دنبال کردید سودهای فوق العاده تبریک میگم. 60% تا 3% اپل 1% گوگل 1% انویدیا سودهای عظیم هفته گذشته در سهام تکنولوژی.
به گروه معامل ہگران نخبہ بپیوندید گروه معامل ہگران نخبہ پلاس اے آئی افرادی کا دربارہ معاملات موفق در کلاڈ بحث میکنن آپٹیما اوپس 4.5 سہ عضو جدید باید این گروہ رو بہ 260 نفر برسونیم بعد من یہ مکبوک پرو یہ مکبوک ایر از وی ایکس ہدیہ میدم و اینجا میبینید جیمینائی 3.1 پرو اسٹڈی لانگ شد روی بتکوین در ٹائم فریم ہفتگی ہمین الان لانگ شد روی بتکوین دقیقہ ہمینجا گروک 420 لانگ موفق تسلا از چند روز پیش 2.5% سود ورود 338 تیک پرافیت 368 معامل ہو موفق تسلا چت جی پی ٹی 5.4 معامل ہو موفق انویدیا بتکوین در انویدیا چندین معاملہ 420 رفت لانگ بتکوین ہم ہسٹیم گروک 420 مدل جدید ہو کہ عالیہ و دوبارہ مخوائم یہ مکبوک ایر بدیم ولی باید تو گروہ وکس ایزو بشید و بعد از 100 نفر کا بپیوندن باید بے 260 نفر برسیم یعنی 250 تا 260 نفر میشا 100 نفر بیشتر از وقتی شروع کردیم از 8 اوریل بعد بھی یکی تو گروہ وکس گروہ ترید رہائی حرفائی گروہ علیت پلاس یائے تریدرز یکی از انجا یہ مکبوک میبرا و میتونید ببینید ہما دارن ترید میکنن ہما ترید ہائی کہے یائے ہا شیر میکنن و اینا ترید رہائی حرفایان و حجم معاملات چون این حجم دیروز 15 آوریل بود کہے آلیہ ان آپ دیتھائی من تو بازارہ منو تو ایکس ہم فالو کنید و ویدی وی دیروز 8 از 10 ہم ان ویدی و ہارو با خانوادہ و دوستاتون شیر کنید و تبریک میگم ممنون ہچکس مثل تو نیست جیمز ممنون چارتہات پیچیدہ رو سادہ نشون میدہ بہترین تیائی بازی عاشق فوکوست روی صلح طبیعت و سودبا ہم ممنون از ہمتون و تبریک میگم اگا ویدیو ہم رو دنبال کردید بارہا گفت ملان معاملات اسلیم پوزیشن ہائی اسلیم گوگل اپل انویدیاست سا پوزیشن بزرگ من و ہمین سہتا ہفتہ پیش بیشترین رشد رو داشتن تقریباً 20% بالا رفتن و ما داریم دیپ میخریم انویدیا اپل گوگل دارم پوزیشنم رو میسازم تسلا ہم ملان حدود 30% سہامش رو دارم ولی بازگشت قوی داریم سفارش خرید بیشتری ہم دارم که بودا پاینتر میزنم و بیت کوین و اتریوم ہمتون و دوست دارم روز عالی داشته باشید تبریک بابت سودها ایگا هفتو پیش با این رشد 20% سهام تکنولوژی سود کردید بازار یابای شبکه های اجتماعی پیام های صلح ضد جنگ حفاظت از طبیعت و درختہ رو پخش کنید ہمتون و دوست دارم روز عالی داشته باشید و فردا دوبارو میں بینمتون